اعداد موهومی کاملا به اندازه اعداد حقیقی و واقعی هستن، فقط توی یک بعد دیگه زندگی میکنن و این فقط ناشی از یک نامگذاری خیلی اشتباهه که این تصور غلط رو به ما میده که اعداد موهومی یا imaginary numbers یه سری عدد هستن که توی دنیای واقعی اصلا وجود ندارن و فقط توی ذهن ما زندگی میکنن و یه سری چیز بیکاربرد هستن. تابع f(x) مساوی است با x2 به علاوه 1 رو در نظر بگیرید. این تابع چیه؟ یه سهمیه خیلی خوشگله که هممون هم بلدیم رسمش کنیم. خب حالا اگر از ما بپرسن که این تابع چند تا ریشه داره، جواب ما به این سوال چیه؟ ما توی ذهنمون این رو داریم که باید بیایم x2 به علاوه 1 رو مساوی 0 قرار بدیم و در واقع تعداد ریشه های یک تابع در واقع تعداد دفعاتیه که نمودار اون تابع داره محور x ها رو قطع میکنه. خب و اگر ما این سهمیه x2 به علاوه 1 رو به این صورت رسم کنیم، هیچ جا محور x ها رو قطع نمیکنه و خب جوابمون اینه که پس هیچ ریشه‌ای نداره. اما 200 سال پیش یک دانشمندی به اسم گوس اومد یک قضیه‌ای رو مطرح کرد که ما امروزه به اسم قضیه بنیادی جبر اون رو میشناسیم و میگه که هر معادله درجه nی دقیقاً n تا ریشه داره و خب اینجا معادله درجه 2 ما هیچ ریشه‌ای نداره و خب آیا این در تناقض با قضیه بنیادی جبر نیست؟ در واقع قضیه بنیادی جبر به ما میگه که این معادله حتما 2 تا جواب داره، 2 تا عدد هستن که این معادله رو صفر میکنن، اما این ریشه ها کجا زندگی میکنن؟ باید بگم که توی یک بعد جدیدی از اعداد. وقتی که ما داریم راجع به اعداد و محور اعداد صحبت میکنیم، در واقع یک محور یک بعدی از اعداد رو تصور میکنیم که اعداد طبیعی، اعداد صفر، اعداد گنگ و گویا دارن روش زندگی میکنن، 2 3 رادیکال 2 پی و هر عدد دیگه‌ای. اما این اعداد اینطوری نیست که از اضافه کردن اعداد از سمت راست یا از سمت چپ به دست بیان. در واقع ما کلا به یک بعد جدیدی از اعداد نیاز داریم و خب این دقیقاً خیلی مرتبط میشه به همون رادیکال منفی 1 که فکر کنم به مدت 2000 سال دانشمندان و ریاضیدان‌ها میگفتن که اصلا ممکن نیست که وجود داشته باشه. محور یک بعدی اعداد حقیقی در واقع ناقص بود و این نیاز حس شد که ما اعداد رو گسترش بدیم و در واقع اگر به جای محور یک بعدی x ما بیایم محور x ها رو یک صفحه 2 بعدی در نظر بگیریم، میبینیم که اتفاقا سهمیه x2 به علاوه 1 چقدر زیبا این صفحه رو قطع میکنه و دقیقاً مطابق قضیه بنیادی جبر 2 تا ریشه داره و اینجوری ریاضیات هیجان انگیزتر هم میشه. پس در واقع ما اومدیم یک محور جدید برای اعداد رسم کردیم که دقیقاً عمود بود بر محور x ها و اینطور بود که صفحه مختلط اعداد به وجود اومد. حالا این اعداد موهومی چجوری روی این محور قرار می گرفتن؟ خیلی ساده، رادیکال منفی 1 2 رادیکال منفی 1 3 رادیکال منفی 1 از بالا و از پایین هم منفی رادیکال منفی 1 منفی رادیکال منفی 2 رادیکال منفی 1 همینطوری الی آخر.